بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در نشست گذشته یک مبحث جدیدی به اتفاق یکدیگر آغاز و شروع نمودیم. مبحثی که ارتباط مستقیمی دارد به دعای پیامبر علیه الصلاة والسلام در مورد شاگردش عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه باشد. در روایت صحیح چین آمده است که پیامبر علیه الصلاة والسلام در مورد شاگرد خودش عبدالرحمن بن عوف دعا می‌فرمایند و دعای رسول الله علیه الصلاة والسلام در مورد شاگرد ممتاز خودش استجابت می شود. دعایی داشتند که بارک الله لک، دعایی داشتند از رسول الله علیه الصلاة والسلام برای شاگرد خودش که از الله ذوالجلال، از پروردگار خودش درخواست فرموده که در واقع در کار و زندگی و ایمان و جان و مال عبدالرحمن بن عوف برکت بینداز. و اینجاست که این دعا مستجاب می شود. این روایت راویش شخصی به نام انس رضی الله عنه و این انس یکی از اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم باشند و در واقع همین انس به صحابی معروف می باشد و به فردی معروف می باشد که خادم رسول الله علیه الصلاة والسلام می باشد، خدمتگزار رسول الله علیه الصلاة والسلام می باشد. از همان کوچکی که هنوز در سنین 10 سالگی بود که مادر انس او را به خدمت رسول الله علیه الصلاة والسلام می آورد و به پیامبر علیه الصلاة والسلام می فرمایند که این فرزند من به عنوان خادم خودت قبول بفرما. توجه فرمایید که این مادر چقدر انسان باهوشی بوده است، چقدر انسان عاقلی بوده و چقدر انسان موفقی بوده در این تصمیم گیری برای اینکه فرزند 10 ساله خودش را به منزل رسول الله علیه الصلاة والسلام ببرد، تا از یک طرف این فرزند 10 ساله، این کودک، در یک جا و مکانی تربیت شود، نشأت بگیرد که صاحب اون منزل سرور بشریت علیه الصلاة والسلام باشند. و اینجاست که انس رضی الله عنه در منزل رسول الله علیه الصلاة والسلام نشأت گرفت و از اخلاق زیبای پیامبر علیه الصلاة والسلام متأثر می شود. روایت می کند همین انس، می گوید که خدمت رسول الله صلی الله علیه وسلم 10 سنین، من پیامبر علیه الصلاة والسلام 10 سال بیشتر خدمتگزاری کردم، اما یک روزی نبود که پیامبر علیه الصلاة والسلام به من بگوید که ای انس چرا این کارو کردی و چرا این کارو نکردی. یک روزی نبود که اخلاق تندی از جانب رسول الله علیه الصلاة والسلام مشاهده کنم. یک روزی نبود که پیامبر علیه الصلاة والسلام مرا سرزنش کند. و اینجاست که همین انس رضی الله عنه که از کودکی در منزل پیامبر علیه الصلاة والسلام و به عنوان خدمتگزار پیامبر علیه الصلاة والسلام بودند، در این بیت نبوت تربیت می شود و بزرگ می شود و در نهایت خوشبختی برای انس و برای مادر انس رضی الله عنهم جمیعا چه ثابت می شود و محقق می شود.
همین انس رضی الله عنه که در بیت نبوت علیه الصلاة و السلام تربیت و بزرگ شده است، اینجاست که یک روایتی برای نسل‌های بعدی بازگو می کند، مشاهدات عینی خودش بازگو می کند. شخصی که از همان کودکی خدمتگزار سرور بشریت علیه الصلاة و السلام باشد، کودکی که در منزلی تربیت شود، برترین منزلها، شریفترین منزلها، و اون منزل رسول الله علیه الصلاة و السلام. مسلم است که چنین شخصی با ایمان، با اخلاص، با وفا، امانتدار بار می آید. و اینجاست که این روایت با نهایت امانت اون چیزی که از سرور خودش علیه الصلاة و السلام مشاهده نموده روایت می کند. می گوید که در واقع شنیدم که رسول الله علیه الصلاة و السلام دعایی برای عبدالرحمن بن عوف فرمودند و فرمایش دادند که بارک الله لک. و پس از این دعا عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه بازگو می کند و از خودش تعریف می کند و به این مفتخر است که بله، دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام در مورد من استجابت شد و این دعا باعث شد که من در زندگی انسان موفقی باشم. از خودش میگوید که روایت چنین میگوید عن انس رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال لعبد الرحمن بن عوف بارك الله لك. بعد قال عبد الرحمن بن عوف الان همان شخصی که پیامبر علیه الصلاة و السلام برای او دعا فرموده میگوید که فلقد رأیتنی ولو رفعت حجرا لرجوت ان اصیب تحته ذهبا او فضة. سبحان الله. میگوید که بعد از این دعای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم برای من این است که من به یک انسان موفقی در آمدم، به یک انسانی مبدل شدم که دست به هر کاری که بزنم موفقم. میفرماید که اگر من یک سنگی جا به جا می کردم، زیر لابلای اون سنگ طلا و نقره یافت می شد. توجه فرمایید چه چیزی باعث شده که عبدالرحمن بن عوف به چنین شخصیتی درآید، برای اینکه از خودش هم تعریف کند که بله، دعای پیامبر علیه الصلاة والسلام در مورد من استجابت شد و من در تجارتم چنین موفق شدم که حتی اگر سنگی جا به جا می کردم زیر اون طلا و نقره‌ای می یافتم. زمانی که مهاجرین به مدینه تشریف بردند، یکی از این مهاجرین عبدالرحمن بن عوف بود. عبدالرحمن بن عوف زمانی که وارد مدینه شدند، بنا به اون عادت در واقع انصار رضی الله عنهم که زبان زده عام خاص شده، زمانی که مهاجرین از مکه به مدینه رفتند، در اونجا پیامبر علیه الصلاة والسلام بین مهاجرین و انصار برادری ایجاد نمود و انصار که ساکنین مدینه بودند به خوبی از مهاجرین استقبال کردند. در حد توان خودشان کاری میکردند که در واقع تمام نیازهای یک مهاجر فراهم کنند، به لحاظ مادی و غیره در حد توان به اونها کمک میکردند. زمانی که عبدالرحمن بن عوف وارد شد رضی الله عنه، همین گونه بعضی از انصار به او این پیشنهاد دادند که کمک مادی به او داشته باشند. و یک امر دیگری هم در واقع در سیرت معروف بوده که
یعنی اینکه انصار آنچنان در حق مهاجرین خوب بودند و خوبی داشتند بنا به فرمایش پیامبر علیه السلام، تا جایی که یک فرد انصاری حتی چنان که 2 همسر داشته باشد به این درجه از ایمان رسید که یکی از 2 همسرش طلاق دهد تا اینکه اون مسلمان مهاجر با این ازدواج کند. توجه فرمایید، تا این حد ایثار و از خود گذشتگی داشتند. بعضی از افراد انصاری به عبدالرحمن بن عوف گفتند که در واقع در زمینه‌های مختلفی از جمله امور مادی به او کمکی داشته باشند، به او در واقع نخلی بدهند و یا مسائل دیگری. اما عبدالرحمن بن عوف به اونها چنین پیشنهاد داد که من هیچ کمکی از احدی نمیخواهم، دریافت نمیکنم، فقط مرا در واقع راهنمایی کنید به بازار، راهنمایی کنید به بازار برای اینکه در چه مجالی، در چه زمینه‌ای فعالیت کنم. و اینجاست که عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه یک راهنمایی و ارشادی از مسلمانان انصاری درخواست داشتند، راهنمایی شد و وارد بازار شد و اون چنان عبدالرحمن بن عوف در جانب تجارت پیشرفت داشتند که ضرب المثل بودند. حال چرا عبدالرحمن بن عوف چنین موفقیت هایی داشتند؟ چرا در جانب تجارتش این گونه پیشرفت هایی داشته؟ به برکت دعای رسول الله علیه السلام در وهله اول. مورد دوم، اون اسبابی که عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه بذل نمودند. توجه فرمایید. پس اینجاست که بحث ما بحث اعجاز نبوی، بحث ما بحثی است که در مورد معجزاتی که برای رسول الله علیه السلام اتفاق افتاده. حال ایمان به این معجزات بر تک تک مسلمانان واجب می باشد. یکی از موارد اعجازی که برای رسول الله علیه السلام ثابت شده است این است که دعای پیامبر علیه السلام استجابت می شد. یعنی اینکه هر وقت که رسول الله علیه السلام دست دعا و راز و نیاز بالا می بردند و از خالق خودش درخواست میکرد که این شاگرد من موفق بگردان، دعای او استجابت کن و الی آخره، اینجاست که استجابت میشد. و همین امر باعث شد که عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه این را اعلام کند و بگوید فلقد رأیتنی ولو رفعت حجرا لرجوت ان اصیب تحته ذهبا او فضه. و اینجاست که به برکت دعای رسول الله علیه السلام عبدالرحمن بن عوف به یک شخصی درآمد که در جانب تجارتش قابل حصر نبود، قابل شمارش نبود. آنچنان بذل و بخشش داشت، هر چقدر که بخشش میکرد تجارتش و داراییش بیشتر میشد. و این به برکت دعای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. اما یک شمه هم به طور مختصر از سیرت این صحابی و بزرگوار داشته باشیم. عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه چگونه شخصیتی بودند؟ یکی از شاگردان ممتاز رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم همین عبدالرحمن بن عوف می باشند. عبدالرحمن بن عوف قریشی می باشد و از قبیله بنی زهره، یعنی در واقع
زهری می باشند و پس از ایمانش به رسول الله علیه السلام نامش که در جاهلیت عبد عمرو بوده به عبدالرحمن تبدیل شد. پس چه کسی این نام زیبا و پاک برای عبدالرحمن بن عوف اختیار نمودند؟ شخص رسول الله علیه السلام، چرا که در زمان جاهلیت اسم عبد عمرو بوده و عبد عمرو و گفته شده که عبدالکعبه هم بوده، اما رسول الله علیه السلام او را عبدالرحمن نامگذاری نمودند. این مورد اول. مورد دوم، عبدالرحمن بن عوف به رسالت پیامبر علیه السلام ایمان می آورد و به یکی از شاگردان ممتاز رسول الله علیه السلام در می آیند و در تمام غزوه ها در رکاب پیامبر علیه السلام بوده. در تمام غزوه ها به دعوت پیامبر علیه السلام لبیک گفتند. غزوه‌ای نبوده که عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه در اون حاضر نباشند و بر علیه مشرکین شمشیر نزند. و جالب اینجاست که بار دیگر همین عبدالرحمن بن عوف ضمن این که در موارد دیگری پیامبر علیه السلام به طور خاص برای او دعا فرموده و دعا داشتند که یا الله در مال و جان عبدالرحمن بن عوف برکت بینداز، این است که رسول الله علیه السلام هم در جای دیگر او را از عشره مبشره به بهشت عنوان نمودند. یعنی اون 10 تنی که رسول الله علیه السلام به بهشت بشارت دادند، از جمله این 10 تن همین عبدالرحمن بن عوف می باشند. پس توجه بفرمایید که عبدالرحمن بن عوف همچون دیگر عشره مبشره و همچون دیگر افراد به بدریون معروف می باشند و همچون دیگر افراد صحابه کرام رضی الله عنهم به طور عموم از جمله فضایلی و مناقبی برخوردار می باشند. مناقب زیادی دارند رضی الله عنه و ارضاه. ان شاء الله تعالی اجازه بفرمایید در مورد مناقب این شخصیت ربانی، در مورد این شخصیت بزرگوار، همین مناقب به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.